بین کارهای خودتون، شعرهایی که سرودید، کاری بوده که با شما همجانی افزون داشته باشه نسبت به بقیه؟ از تو چه پنهان عاشق بودم، از دل نه، از سلول سلولم. با تو جهانم تازه تر می شد از روزهای طبق معمولم. تو زنده تر بودی و کوچک سال، با دامن گلدار و کوتاهت. گفتم بمانم با تو، گفتی نه. گفتم خدا، گفتی که همراهت. گفتی برو، این کوچه ها فردا شب پرسه های روزگار ماست. دشمن رسیده تا لب اروند، فردا همین ساعت قرار ماست. عشق من و این خاک همراه. خندیدم و دل کندم از دنیا. رفتم که برگردم به آغوشت، رفتم که برگردم به رویاها. خون رفت، آتش رفت، من ماندم بی قلب عاشق زیر خاک سر. عشق تو قطره قطره بیرون زد از چشمهای عاشقم با درد. نفرین به هر کی تو لباس من قلب تو رو با بددلی آزرد. نفرین به دنیایی که خالی شد، نفرین به رویایی که بی من مرد. تو چشمای عکس من گاهی با گوشه چشم تماشا کن. لعنت به این ترسی که بین ماست. من عاشقت بودم، تو حاشا کن. من عاشقت بودم، تو حاشا کن تا این غبار خسته بنشینه. ما با همین، این رابطه، این عشق بین من و بین تو شیرینه.